سلام، به کانال ایران تور خوش آمد. توی این ویدیو سفری داریم به یکی از زیباترین و تاریخی‌ترین باغ‌های ایران، باغ شاهزاده ماهان در استان کرمان. این باغ لیدری در اواخر دوره قاجار و به دستور عبدالحمید میرزای ناصرالدوله ساخته شده است. باغ شاهزاده با معماری بی‌نظیر ایرانی، آبشارها و حوضهای پلکانی در دل کویر شکوفا شده است و یکی از نمونه‌های کامل باغ ایرانی به شما می‌آید. طراحی فوق‌العاده این باغ با محوریت آب و فضای سبز حس آرامش و زیبایی وصف ناپذیری را بازدید کننده می‌دهد. اگر دوست دارید بیشتر با شکوه ایران آشنا بشید، حتما صفحه ما را دنبال کنید. Denise, you got it.
من از بالا ببینمش که راهشو پیدا کنم. چیه مگه؟ زمین. بیا فهمیدم. من میرم بالا وای نیستم ازتون عکس اینجا